سد کجکی یکی از مهمترین زیرساخت‌های آبی افغانستان است که در ولسوالی کجکی ولایت هلمند بر روی رود هلمند ساخته شده است. این سد در دهه 1950 میلادی توسط مهندسان آمریکایی ساخته شد و نقش کلیدی در تولید برق و مدیریت منابع آب جنوب افغانستان دارد. سد کجکی دارای یک بند بتونی به ارتفاع حدود 100 متر و ظرفیت ذخیره بیش از 1.5 میلیارد متر مکعب آب است. توربین‌های آن می‌توانند بیش از 50 مگاوات برق تولید کنند و انرژی مورد نیاز شهرهای لشکرگاه، قندهار و اطراف را تأمین نمایند. این سد همچنین برای آبیاری بیش از 300,000 هکتار زمین کشاورزی حیاتی است. با وجود اهمیت راهبردی، در سالهای اخیر سد کجکی بارها تحت تأثیر ناامنی، کاهش بارندگی و ضعف مدیریت فنی قرار گرفته است. با این حال، برنامه‌هایی برای بهبود ظرفیت تولید برق و حفظ منابع آبی آن در جریان است و نقش این سد همچنان در تأمین انرژی و توسعه کشاورزی منطقه حیاتی باقی مانده است.